امروز با هم یه تکنیکی رو کار میکنیم که از لحاظ ارزشی و محتوایی با مطالعه ده‌ها کتاب روانشناسی نوین برابری میکنه. بسیار ارزشمنده. فقط قبل از اینکه شروع کنم ازتون میخوام لطفاً تعصب نژادیتون رو بذارید کنار. من این تکنیک رو از یک جمله عربی گرفتم. برای مدت‌ها فکر میکردم این یکی از آیات قرآنه، ولی بعد متوجه شدم که نه، یکی از ضرب المثل‌های عربیه که شدیداً روی افراد مذهبی و متدین اثر گذاشته و نتایج بسیار درخشانی هم داره. اگر خیلی دچار نگرانی میشید، دچار اضطراب و دلهره از وقایع میشید، وقایعی که اتفاق افتاده یا در حال اتفاق افتادنه یا در آینده اتفاق خواهد افتاد، اگر زیاد با این اتفاقای ناخوشایند دست و پنجه نرم می‌کنید، باید بدونید که این ویدیو به درد شما میخوره. اگر بتونید این تکنیک رو توی زندگی خودتون جا بندازید، برای همیشه از شر نگرانی ها و اضطراب ها راحت میشید. و همین که این اتفاق بیفته، مطمئناً دیگه اتفاقای منفی و قسمت شر قضیه رو جذب نخواهید کرد. میدونید که قبلا بهتون گفتم پرانا جایی میره که آگاهی بره و شما هم اگر ذهنتون رو روی نگرانی از اتفاقات متمرکز کنید، یعنی در اصل دارید به اون انرژی تزریق میکنید، به نگرانی ها و قسمت بد قضیه پرانا تزریق میکنید و همون رو جذب زندگی خودتون میکنید. پس اگر نگرانی ها شما رو زیاد اذیت میکنه، لطفاً تا پایان ویدیو بدون تعصب با من همراه باشید. ببینید تمام اتفاقات بدون استثناء دو رو داره، یک روی خیر و یک روی شر. ساده ترین حالتش اینه که مثلا شما در یک جهتی حرکت میکنید، مثلا دارید در جهت شمال به جنوب حرکت میکنید. خب ظاهر قضیه اینه که هر قدمی که شما برمیدارید دارید یک قدم از شمال دور میشید، ولی اون طرف قضیه رو اگر نگاه کنید ببینید دارید یک قدم هم به جنوب نزدیک میشید. این برای تمام حالتها، تمام اعمال انسان و تمام واکنش‌ها ست میکنه. یعنی هر عملی شما انجام بدید دو رو داره. یک رو از یک جا دور میشید و روی دیگه اینه که به یک جا نزدیک میشید. یک روش اینه که برای شما شر داره، برای شما ضرر داره، ضرر به منافعتون میرسه، و روی دوم قضیه اینه که حتما یک جنبه خیری هم داره. نمیشه زیاد روی این تو این ویدیو مانور بدم، چون ویدیو خیلی طولانی میشه و از اصل مطلب که آموزش اون تکنیک هست دور میشیم. بهترین حالت اینه که این قضیه رو اینطوری براتون شرح بدم. شاید دیده باشید در جمع افراد متدین و مذهبی هیچ واقعی باعث نگرانیشون نمیشه. خیلی عجیبه، مثلا در یک جنگ شکست میخورن ولی طوری وانمود میکنن، طوری برخورد میکنن انگار اون جنگ یک جنبه خیر و بردی هم براشون داشته. عزیزان این فقط یک تظاهر نیست، این یک اعتقاده. اعتقادیه که در کمال تعجب باعث خیرشون میشه، یعنی باعث میشه که جنبه خیر قضیه رو جذب کنن، چون دارن آگاهیشون رو روی جنبه برد قضیه متمرکز میکنن. حالا اگر شما هم بخواید از این تکنیک استفاده کنید، لطفاً با دقت به صحبتهای من گوش کنید. اون جمله معروف یا اون ضرب المثل معروف این هست:
الخیر و ما وقع، یعنی خیر در چیزی هست که داره اتفاق میفته، یا اتفاق افتاده یا در حال اتفاق افتادنه یا اتفاق خواهد افتاد. مسلمونا، مؤمنین، مذهبیون به شدت به این اعتقاد دارن، یعنی میگن هر اتفاقی بیفته، هر اتفاقی هر چقدر یک جنبه شر و ضرر داشته باشه، پشت این قضیه یک برد نهفته است، یک خیر نهفته است که شاید الان ما ندونیم، ولی با تمرکز بر این جنبه برد، با تمرکز بر این جنبه خیر قضیه، باعث میشه که عملاً اون جنبه خیر جذب زندگیشون بشه. پس اون جمله معروف همین هست، الخیر و ما وقع. عزیزان، این جمله رو باید بارها و بارها در روزهای اول تکرار کنید. ما ضرب المثل مشابه فارسیش هم داریم، ولی این حالت رو نداره، یک حالت فانتزی تر داره. ما توی فارسی میگیم هر چه پیش آید خوش آید، ولی توی عربی میگن هر چه پیش آید خیر هست. هر اتفاقی که بیفته یک جنبه خیری در اون وجود داره که باید با اون خیر توجه کنی تا اون خیر جذب زندگیتون بشه. هر اتفاقی که در زندگی شما پیش اومده باشه در گذشته یک جنبه خیری داشته، منتها چون شما با اون توجه نکردید، فقط جنبه منفیش رو جذب کردید. حالا میتونید اتفاقاتی رو که در گذشته براتون اتفاق افتاده دوباره بررسی کنید. الان مدتیه که گذشته از اون اتفاق، دوباره بررسی کنید ببینید خیر اون قضیه چی بوده. عزیزان، شکی نکنید که تمام اعمال ما دو رو داره. همیشه ما از یک جایی داریم دور میشیم، ولی به یک جایی هم داریم نزدیک میشیم. برای تمام اعمالمون صدق میکنه. برای اینکه این جمله ملکه ذهنتون بشه، باید روزهای اول این جمله رو بارها و بارها تکرار کنید. بگید الخیر و ما وقع. خود جمله عربیش رو هم باید تکرار کنید، چون برای ما چون عرب زبان نیستیم هر زمانی رو شامل میشه. میگیم الخیر و ما وقع، یعنی خیر در اتفاقیه که میفته، افتاده یا خواهد افتاد. پس برای مایی که فارسی زبان هستیم با تکرار این جمله زمانی به کار نمیاد، بستگی داره به اون اتفاق. اگر در گذشته اتفاق افتاده باشه شما اون رو باید به زبان گذشته بیانش کنید. بگید خیر در اتفاقی که افتاده، و اگر اتفاق داره رخ میده، همین الان داره اتفاق میفته، بگید خیر در اتفاقی که داره رخ میده. و اگر قرار اتفاقی در آینده رخ بده و شما نگرانی زیادی دارید، اضطراب و دلهره دارید، این جمله رو اینجوری بیان کنید: خیر در اتفاقیه که قراره بیفته. این رو روزهای اول بارها و بارها باید تکرار کنید. مطمئن باشید بعد از یک هفته، بعد از چند روز، این ملکه ذهنتون میشه و ناخودآگاه این رو باور خواهید کرد. عزیزان، من میدونم اکثر شما با نگرانی دارید زندگی میکنید. نگرانی از آسیب‌هایی که قراره به زندگیتون برسه، اتفاقاتی که قراره بیفته، ولی هیچ کدوم از اینا مشخص نیست که آیا اتفاق بیفتن و اگرم بیفتن آیا واقعا به همون اندازه‌ای که ما فکر میکنیم بد باشن یا نه، که معمولا اینجوری نیست. ولی متاسفانه با این نگرانی ها، با این اضطراب ها، ما داریم اون جنبه های منفی رو تغذیه میکنیم، داریم به درونشون انرژی تغذیه میکنیم. اونها در دایره ذهن ما دارن چرخش میکنن، در جایی که یک ذهن کوانتومی وجود داره، در جایی که تفکرات به واقعیت تبدیل میشن. پس اگر روی جنبه شر قضایا تمرکز کنید، همون جنبه شر رو جذب میکنید.
ولی با تکرار این جمله و اعتقاد به اون و اینکه باورش کنید باعث میشه هر اتفاقی که قراره تو زندگیتون بیفته یا قبلا افتاده باشه به این باور میکنید که اون اتفاق یه جنبه خیری هم داره. باعث میشه روی جنبه خیرش متمرکز بشید، به درون اون قسمت خیر قضیه انرژی تزریق کنید و عملا اون رو به واقعیت تبدیل کنید. این رو امتحان کنید و از مزایای اون بهره مند بشید. شاد و پیروز باشید.